ببین یک نکته خیلی کلیدی وجود داره که اخیراً تو این چند ماه اخیر بعد از اینکه من چندین ماه پیش یک استارتاپ جدید رو شروع کردم و خدا رو شکر به نتایج خیلی خوبی رسید در هلند و در ماه دسامبر همین 2025 قراره که تندیس رو دریافت بکنم. مقام رو دریافت کرده ولی تندیس به صورت کلی قرار دریافت بشه. حالا چرا دارم به این استارتاپ اشاره میکنم؟ من استارتاپ هایی دارم که 7-8 ساله دارم روشون کار میکنم. این استارتاپ در کمتر از 3 ماه به نتیجه رسید، ساخته شد و حتی مقام آورد و خیلی راحت‌تر به نتیجه رسید. دلیلش چیه؟ ما فایرورک هم داریم اینجا داره اتفاق میفته، جشنه و خیلی هم دوره. دادم حالا هم اینجا و این نشون میده چقدر ویدیو ریله. ببین من اشاره کردم به این که بچه‌ها تو این 3 ماه اخیر اشاره کردم به این قضیه که بچه‌ها لطفاً دنبال پروژه‌های پیچیده و کامپلیکیتد نباشید. اصلا پیچیدگی پروژه نشونه خفن بودنش نیست، نشونه سریعتر به نتیجه رسیدنش نیست. نمیگم همه باید برن سراغ پروژه‌های سبک، اونجوری دیگه ما پروژه‌های عظیم و میشه گفت پروژه‌ای مثل حوزه مخابراتی رو نخواهیم داشت، مثل پروژه‌ای که PTTX خودمون که خب چندین ساله داریم روش کار میکنیم و واقعا بچه‌ها زحمت خیلی زیادی روش کشیدن و خیلی روش فکر شده، ولی خب خیلی پیچیده است در برابر بیریچکس که یک پروژه‌ای بود که توی یه شب تا صبح یه ایده یک دفعه جرقه زد توی ذهن من و ساخته شد و این ایده ظرف 3-4 ماه ساخته شد. دلیلش چی بود؟ نه اینکه این پروژه هیچی نداره، این پروژه خیلی ساده تر بهش فکر شد، یعنی یک دید پرسپکتیو خیلی بهتری نسبت به داستان داشتیم و تونستیم این قضیه رو حل کنیم و به نتیجه برسه و ایده ساخته بشه. به همین خاطر میتونم بگم که دنبال ایده هایی باشید که نسخه حتی مینیمالش، حتی میگم مینیمالش نمیگم کل پروژه، مینیمالش در کمترین زمان ممکنه واقعا قابل پیاده سازی باشه، نه بر اساس خیالات و تصورات. منم زمانی که داشتم خب من یه چیزی اشاره کنم. ببین اتفاقا من یه چیزی بگم بهتون بچه‌ها، استارتاپ شروع کردن در ایران و استانبول یا کشورهایی که جمعیت‌های خیلی اکتیو تری در زمینه استارتاپی دارن، نه کشوری که استارتاپ های بزرگ دارن، خیلی سخت تره، خیلی کار بچه‌ها سخت تره. من چون کار کردم میدونم خیلی استارتاپ هایی که در کشوری مثل ترکیه در ایران داره انجام میشه خیلی سخت‌تر از اروپاست. این توهمی که برای شما مخصوصا خارجی ها خیلی ایجاد کردن که وای با لباس لاکچری با چیز چه میدونم یک پروژه خیلی لاکچری میان جلو. ببین اتفاقا ضریب هوشیه، واقعا جدی دارم میگم، آسیا خیلی بالاتر. من این میدونم این ویدیو قراره ترجمه بشه به انگلیسی، خب میدونم پوست خودم رو دارم میکنم رسما این قضیه، خب ولی واقعا آره من کلی حالا استارتاپم بیشتر تو اروپاست ولی به جرئت میگم من همینجا چالش رو میخرم به جون و واقعا قبول کنم. با خیلی از دیولپرهای اروپایی من رقابت داشتم و در جاهای مختلف و به جرئت میگم هر چقدر از اروپا دورتر شدم رقابتم سخت‌تر بوده. یعنی وقتی که مثلا در یک رقابت برنامه نویسی بوده، استارتاپی بوده که روس‌ها بودن، ایرانی‌ها بودن، مثلا چه میدونم ترک ها بودن، ترک های ترکیه بودن، اینا وقتی که بودن اینا خیلی بیشتر اذیتم کردن، بیشتر منو به چالش کشیدن. جالب اینجاست با سیستر کمپانی مثلا گوگل اومده با ما رقابت کرده، در کمتر از 24 ساعت ما تونستیم کنارش بذاریم. اینجا اگر تو یوتیوب یه زمانی ترنسلیت و کپشن ماجرا رو ببینه بعدا و همیشه ازش عذرخواهی میکنم، ولی خب واقعا خیلی راحت حذف شده. سراغ این ماجرا ببینید بچه‌ها، اینوستور بستگی به 2 تا نکته خیلی مهم داره. آره سرمایه‌گذار
به دو تا نکته مهم داره. اینکه شما استارتاپ رو ساختی که درجا بری به جای شغلت ازش استفاده کنی به پول برسی، بحث جداست. یعنی شغل نتونستی گیر بیاری یا چه میدونم میخوای شغلتو ترک کنی کلا بیای توی این کار و روی استارتاپت کار کنی و پول اونو داشته باشی و الان در حال حاضر هیچ درآمد دیگه ای نداری و هیچ سیوینگ یا همون ذخیره مالی دیگه ای نداری، به همین خاطر مجبور شدی بیای سراغ استارتاپ، مثلا میخوای استارتاپ رو با این عنوان بسازی. یا اینکه نه، استارتاپ قرار آیندت رو تامین بکنه، یعنی تو یک ورودی مالی دیگه ای داری قرار تامین کننده ی آیندت باشه. خب ببینید، من نمیتونم هیچ نظریه در مورد گروه اول بدم، اونایی که میخوان به عنوان شغلش استفاده کنم. ببینید، شغل میخوای استفاده کنی فقط اینه که بازاری بری یه مغازه باز کنی، 4 تا گوشی تلفن بریزی داخلش یا 4 تا مثلا خاربار بریزی توی مغازه و بفروشی. یعنی من نمیتونم عیناً بگم که یه شغلی یه شغلی یه شغل نه خب یک دفعه اگر توقع داریم به حقوق برسیم نمیشه. اگرم چیزی باشه که بخواد سری به حقوقتون، یعنی جایگزین حقوقتون بشه، واقعا جدی میگم، یا خیلی موقتی خواهد بود، خیلی گذرا خواهد بود و آینده نگری وجود نداره. چرا؟ چون یه استارتاپ استپ بای استپ باید ایجاد بشه و الان در ادامه توضیح میدم در مورد همون ساختار و استراکچر کلی یک استارتاپه که چطوری باید ایجاد بشه. خب داشتن اینوستور خوبه، بله خوبه، اما زمان داره، نه از اول کار. خب از اول کار اشتباه استفاده کردن از اینوستور. آقا اینوستور شما باید بیاید زمانی وارد پروژه بکنی که ولیو پیدا کرده باشه پروژه. اصطلاحاً میشه ببخشید اصطلاحاً باید پروژه اصطلاحاً بیاد چیکار کنه؟ ولیو پیدا کرد، ارزش پیدا کرده باشه. حالا چطوری ارزش پیدا کرده باشه؟ یعنی من حتما باید رسیده باشم به مرحله فروش؟ نه، پروژه اون یک سری مایلستون داری، یا به فارسی چی میشه مایلستون؟ فارسی فارسی تموم شد. بعد اینو داخل پرانتز فارسی بنداز. آفرین. ببین، اول باید به اون ولیویی که حالا یا اون ارزش برسین و اون اهدافا رو باید بنویسین. حالا من بگم در مورد استراکچر، توی استراکچر دقیقاً به این ماجراها میرسیم. ببینید، اول از همه وقتی که میخواین یه ایده رو بسازید، اول از همه بگید چرا باید این ایده رو بسازم؟ مشکلات چیه که من میخوام این ایده رو بسازم؟ هدفم چیه؟ یعنی میخوام به کجا برسم؟ خب کیا قراره مشتری من باشن، مشتری هدف من باشن؟ ممکنه که هزاران مدل ما مشتری مختلف داشته باشیم برای این قضیه، اما این که مشتری هدف من کدومشه مهمه. مثال میگم، من اومدم یک نرم افزار مثلا سوشیال مدیا درست کردم که این نرم افزار سوشیال مدیا همه میتونن ازش استفاده بکنن، اما هدفم اینه که فقط و فقط افراد متخصص بیان ازش استفاده کنن، که میشه چی؟ میشه همون لینکدین. و این لینکدینه کلا قضیهش همینه، یعنی این میاد فقط افرادی که حوزه تخصصی همین بخش هستن رو در بر میگیره، یعنی مثل اینستاگرام نیست. حالا نکته ای که وجود داره، گفتیم پس باید شما بتونید اون کاستومراتون رو تفکیک هم بکنید که ببینید مشتریاتون کدوم ها هستن. حالا بخش بعدی یعنی اینی که ببینید اصلا مارکت کپش چقدره، یعنی چقدر این بازار هدف شما چقدر ارزش داره، چقدر توش داره معاملات انجام میشه، چقدر چقدر اون داره حجم معاملات داخلش، یعنی چقدر پول داره رد و بدل میشه توی اون اصطلاحاً اون بیزینس. حالا وقتی که اومدی دیدی ممکنه که اون مارکته یک مارکت گنده تر داشته باشه. یعنی چی؟ مثلا بگی که حوزه سوشیال مدیا، خب مثلا من یه اپلیکیشن سوشیال مدیا ساختم،
مارکت هم سوشیال مدیا چقدر پول داره تو سوشیال مدیا انتقال پیدا میکنه. و بیام مثلا بگم که چیز بزرگترش، یعنی اصطلاحا مارکت بزرگترش میشه دیجیتال کانتنت هایی که وجود داره، حوزه دیجیتال، کسایی که دارن کار میکنن، مدیای دیجیتالی که داره تولید میشه، پس اون میشه مارکت گنده. ممکنه که چند تا مارکت رو لازم باشه شما ببینید. حالا دوباره این مارکت ها شما شاید بخواید حتی اروپا کار کنید، گلوبال کار کنید، ایران کار کنید و خود ایران هم شهرهای مختلف رو تفکیک کنید. یعنی بگید چقدر تو تهران فروش داره، چقدر داره معاملات، حجم معاملاتش توی تهران، چقدر توی کرمانشاه معامله داره انجام میشه، چقدر تو تهران، تو کرج و شهرهای مختلف. پس این قضیه بازم باید بید مارکتش رو در بیاره. حالا باید بیایید این رو در نظر بگیرید، رقبای شما الان کی هستن، یا اصطلاحا میگیم شما باید بیاید خودتون هم با رقباتون بررسی کنید بعد از اینکه رقبا رو پیدا کردید. competitive advantage table یا جدول رقابت مزایا یا رقبا، مزایای رقبا که بخوایم بررسی بکنیم، خودتون رو میندازید تو جدوله، ولی واقع بینانه. ببینیم ما یه جدولی داریم که خب همه شرکت ها اغراق توش میکنن، همه استارتاپ ها توش اغراق میکنن، اصلا بحثی راجع به اون نداریم. وقتی که میخواین استارتاپتون رو بریم به یه اینوستور ارائه بدید، همون اغراقه رو باید بذارید. ولی اگر میخواین برای خودتون، وقتی میخواین برای وقتی میخواین میخوایم به تیم خودتون پرزنت بکنیم، میخوایم برای خودتون پرزنت بکنیم، پس باید واقع بینانه ببینید. خب یه جاهایی هم مثلا تو قطعات الکترونیکی، بچه‌ای که الکترونیک کار کرده باشن میبینن، ما وقتی که یک سنسور الکترونیکی رو نگاه میکنیم میگه چیزی که کارخونه گفته، چیزی که در واقعیت داره انجام میده. خب یعنی میزان حساسیت مثلا فلان سنسور چقدر کارخونه گفته و چقدر واقعیت داره. مثل دقیقاً دیکسومارک که میاد دوربینای گوشی ها رو میسنجه، میاد در واقعیت میگه آقا من بردمش عملی تست کردم، این چیزی که مثلا شرکت گوگل گفته، اپل گفته، فلان گفته درست نبوده و من بهش رتبه مثلا میخوام بگم که اینم میشه بخش بعدیتون که کامپتیتور ادوانتیج تیبل، که یکی از مهمترین جدولاییه که شما در باید بیارید. باید در بیارید. فارسی وارسی رو که خراب کردیم. و اینکه باید اون جدوله رو در بیارین که مطمئن بشین که دارید کجا میرید، هدفتون چیه و بتونید تیمتون رو جذب کنید. یعنی من میخوام برم عباس رو بیارم توی تیمم، باید بیام اول براش توضیح بدم که این پروژه، باید این پرزنتیشن من در بیارم کامل کلیر کنم، همه چی شفاف کنم براش که توضیح بدم من هدفم چیه از این که دارم این کار میکنم، این پروژه رو میزنم. بعد اون موقع تازه عباس میفهمه، بعد میتونه بره تحقیق بکنه در مورد چیزایی که من گفتم، چقدر چیزایی که نوشتم با حقیقت یکیه. البته ایده‌تون رو هم همیشه نبرید به هر کسی ارائه بدید، کسی که بهش اطمینان دارید. اون موقع ممکنه ایده رو بدزده، فردا بره با 4 نفر دیگه ایده رو ایجاد بکنه. خب مثلا عباس ایدهش رو به من گفت، ممکنه من فردا الان پاشم برم با بچه‌ها بزنمش، عباس سرشه تغییر و آره خلاصه بچه مراقب این قضیه هم باشید. حالا من دارم به شوخی میگم و این قضیه رو زیاد دیدم این قضیه رو که ایده ها خیلی راحت با خنده و شوخی رفته و من امیدوار هستم به این که همه واقعا اینقدر سطح خلاقیتشون بالا بره، یعنی مارکت اینقدر گنجایش داره که هر کسی بتونه خلاقیت خودش رو داشته باشه و دنبال دزدیدن، سرقت ایده های همدیگه نباشن. و امیدوارم به این مرحله برسیم و این اتفاق بیفته، چون کار خوشایندی نیست. سرقت ایده میتونم بگم که از دید من یکی از کثیف‌ترین کارهاییه که آدم‌ها میتونن انجام بدن. یعنی اینکه خب ببینی اون فرد ممکنه ساعت‌ها، روزها، ماه‌ها تلاش کرده باشه تا اون ایده رو به دست بیاره، گاهن ممکنه یه شبه به دست نیاورده باشه و خیلی حرکت زشتیه این دزدیدنش. سرقت‌های علمی به نظر من یکی از بدترین و وحشتناکترین کارهای ممکن است، چون ممکن است اصلا مسیر اون
استارتاپ علمی رو عوض بکنه، ممکنه ببرش در جهت اشتباه استفادهش بکنه، که متاسفانه من این تجربه خیلی بد داشتم و متاسفانه در مسیر خیلی غلط استفاده شد از استارتاپ. امیر اینو که توضیح داد میتونیم بریم ویدیو مصاحبه با امیر رو نگاه بکنید، بالا پین شده. حالا تو کل همه این صحبت ها امیر این همه صحبت کردیم، دیتا دادیم، خب خدایی حقمون نیست این وسط اینم بگیم آقا اون دکمه قرمز پایین رو بزنین، سابسکرایب کنید تو رو خدا. یعنی بعد از مدت ها امیر رو پیدا کردم، باش نشستم صحبت کردم، امیر بلند شو بشیم ویدیو بگیریم از این به بعد. بچه ببینین با لایکتون، با سابسکرایبتون، با شیری که انجام میدین، ببینید هیچ مبلغی برای شما نداره، هزینه‌ای نداره، ولی ببینید خستگی رو از تن ماها در میاره، مخصوصا از تن عباس، به خاطر که باید کل این ویدیوها رو ادیت کنه، بخش بندیش بکنه، قسمت بندیش بکنه و بهتون بده. خواهش میکنم با لایک کردن، سابسکرایب کردن، کامنت گذاشتن و شیر کردن این ویدیوها به ما انرژی بدید، برای اینکه بتونیم واقعیت‌های استارتاپ رو به صورت کاملا کلیر، با شوخی و خنده، بدون اینکه جنبه تبلیغاتی داشته باشه، جنبه بیزینسی داشته باشه. برای الان همینجوری که دیدن بچه ها، من خودم چند تا استارتاپ دارم، تو خود چند تا استارتاپ داری، حتی اسمی از استارتاپ هامون رو داخل این ویدیوها نیوردیم. من آوردم دوبار آورد سانسور میکنم. مشکلی نداره. آره استارتاپ من به درد بچهای تو ایران نمیخوره زیاد، حالا در کل. آره. و اینکه واقعا الان امیر خودش اینجا بوده، 1 ساعت و خورده یه ما داریم ویدیو میگیریم، نزدیک 20 دفعه قطعی داشتیم، میکروفون قطع شده، تصویر امیر رفته. حالا توی ادیتا خودتون متوجه میشین که یه تصویر میپره. لطفا حمایت بکنید، دکمه لایک کنید، بزنید که داخل ساجستشن دیدم لایک رو بزنید، سابسکرایب بکنید، بخواد اینو بگه، کامنت بذارید، شیر کنید تو رو خدا. و اینکه دوباره تکرار میکنم حمایت فراموش نشه. نوکر و ارادتمند شما عباس. امیر جان خداحافظی. خداحافظ. نمیخوای بچه خداحافظی کنی؟ نکردی خداحافظی نکردی که خداحافظ. این همه فرق دادم. خداحافظ. و دوباره میگیرم گفتم لایک. نه این لایک این مدلی و لایک این مدلی و در نهایت خداحافظ. سابسکرایب، کامنت، شیر فراموش نشه. ارادت.